چطور میتونیم سرعت یادگیریمون رو افزایش بدیم، حافظه‌مون رو تقویت بکنیم که فراموش نکنه مطالب یاد گرفته شده رو، و چطور میتونیم پیشگیری کنیم از فراموشی و آلزایمر در سنین کهنسالی. تنها راه حلش فعال نگه داشتن سلول‌های مغزه، یعنی اینکه مدام مغزمون رو درگیر یادگیری کنیم. مثل بچه‌های کوچیک 1 سال 2 ساله که همه چیز واسهشون جدیده و مدام دوست دارن یاد بگیرن، کنجکاوی میکنن، یا کسانی که خیلی علاقه‌مند ریاضی هستن و مدام درگیر حل مسائل ریاضی و فرمول و اینها هستن و خسته هم نمیشن، یا کسی که علاقه داره به یه ساز موسیقی مثل پیانو، مدام داره ساعت‌ها داره تمرین میکنه، پیانو میزنه، اصلا احساس خستگی و گذشته زمان هم نمیکنه. و حتی در زمانهایی که اون کار رو انجام نمیدن هم تو ذهنشون درگیر حل اون مسئله هستن که چطور میتونن بهتر انجامش بدن، چطور میتونن بهتر یاد بگیرن. این باعث فعال نگه داشتن سلول‌های مغز میشه و فعال نگه داشتن سلول‌های مغز باعث میشه که حافظه تقویت بشه، یعنی همیشه قوی بمونه و یادگیری سریعتر انجام بشه. حالا یه سری راهکارها هست برای فعال کردن سلول‌های مغز که من توی این ویدیو اونها رو برای شما توضیح میدم. من زهرا فتحی هستم و امروز میخوام 6 تا راهکار تاثیرگذار رو بهتون معرفی بکنم که باعث میشه به سلول‌های مغزی شوک وارد بشه و سلول‌های مغز رو مدام فعال نگه داره. اولین راهکار انجام دادن بازی‌های راکتیه. مطالعه رو روی 90,000 نفر به مدت چند سال انجام دادن و ثابت کردن که کسانی که بازی‌های راکتی مثل پینگ پونگ، تنیس، بدمینتون و بازی‌های راکتی دیگه ای رو انجام میدن، هم بیشتر از بقیه عمر میکنن و هم قدرت حافظه، قدرت تجزیه و تحلیل و به خاطر سپردنشون تقویت میشه. چون هماهنگی بین دست و مغز باعث فعال شدن مخچه میشه. مخچه نیمی از نورون‌های مغز رو در خودش جای داده و به همین دلیل وقتی مخچه فعال بشه یعنی کل مغز فعال میشه. توصیه میکنن که هفته 2 تا 3 مرتبه سعی کنید بازی‌های راکتی رو انجام بدید، هر بار نیم ساعت، و به دنبال قضاوت خودتون و یا شکست دادن حریف و برنده شدن نباشید. فقط برای لذت بردن انجام بدید. تأثیر خیلی زیادی روی توانایی مغز و تفکرتون میذاره. به خاطر اینکه توی بازی‌های راکتی باید دست‌ها، پاها و چشم‌ها همزمان به کار گرفته بشه و در ضمن حواسمون هم به چرخش توپی که داره میاد باشه و هماهنگ بشیم. و این هماهنگ شدن دست‌ها، پاها، چشم‌ها و ذهنمون برای بازی باعث فعال شدن سلول‌های مغزی میشه. یعنی شوکی وارد میکنه که مدام باید فعال باشه، حواسش به حرکت دست‌ها و پاها و چشم‌ها و توپ و به همه چی باید باشه. تحقیقات ثابت کرده که کسانی که بازی‌های راکتی انجام میدن، سلول‌های مغزشون باعث تقویت سلول‌های مغز میشه، باعث بهبود عملکرد شناختی، تقویت حافظه و همینطور افزایش طول عمرشون میشه. راهکار دوم اینه که چالش ایجاد کنید. دکتر اندرو هیبرمن میگه کسانی که به طور منظم خودشون رو به چالش میکشن نه تنها قوی تر میشن بلکه مغزشون هم تغییر میکنه و قوی تر میشه، که این همون چیزیه که بهش نوروپلاستیسیتی میگن، یعنی توانایی شگفت‌انگیز مغز برای تغییر و سازگاری. نکته مهمش اینه که وقتی که شما در برابر یه عادت ناسالم مقاومت میکنید، یعنی میخواید یه عادت ناسالمی رو ترک بکنید، این باعث قوی تر شدن مغز شما میشه. یعنی وقتی که شما میخواید یه سیگار کشیدن رو ترک کنید یا خوردن الکل رو ترک کنید، یا مثلا مدت هاست میخواید ورزش کنید، برنامه ریزی میکنید ولی تنبلی میکنید تو انجام دادنش و حالا میخواید اون ورزش رو انجام بدید، ترک عادت بکنید، میگه این اتفاقا برای مغز شما خیلی خوبه، خیلی مفیده. خودتون رو ناراحت نکنید که ببخشید چرا مثلا من دارم تنبلی میکنم یا چرا اینقدر مثلا فشار دارم میارم برای اینکه ترک بکنم این سیگار رو یا ترک بکنم این تنبلی رو. اینجا همون جایی که شما دارید مغزتون رو به چالش میکشید و دارید سلولهای مغزتون رو فعال نگه میدارید.
و این همون توصیه‌ای که دکتر هیو به من میگه سعی کنید که بازی‌های فکری انجام بدید، فعالیت‌های ذهنی چالش برانگیز انجام بدید، سعی کنید که خواب کافی داشته باشید، به اندازه کافی آب بنوشید، در مصرف الکل زیاده روی نکنید، از خوردن مواد غذایی فراوری شده و شکر و قندهای مصنوعی خودداری کنید و مدام مغزتون رو برای یادگیری و یا ترک عادتهای ناسالم به چالش بکشید. راهکار سوم اینه که برقصید. رقص باعث میشه که نحوه فکر کردن و حل مسئله تو ذهن شما تغییر بکنه. این شامل حوزه آموزش، حوزه سلامت جسم، سلامت روان و حتی حوزه کسب و کار هم میشه. نحوه حرکت دادن بدن به هورمون‌ها و ژن‌های شما ارتباط داره. یعنی حتی وقت‌هایی که شما یه جایی هستید که صدای موسیقی میاد و یه حرکات ملایمی تو خودتون، به قول معروف غیر ریز دارید میایید تو خودتون، این روی هورمون‌ها و آرایش ژنتیکی شما تأثیر فوق‌العاده‌ای میذاره که خودتون خبر ندارید. رقصیدن نیاز به تمرکز، هماهنگی و تصمیم‌گیری سریع داره و این فرایند باعث تقویت توانایی‌های شناختی مغز میشه و هورمون‌هایی مثل دوپامین، سروتونین و اندروفین رو ترشح میکنه که باعث احساس شادی و آرامش و کاهش استرس و اضطراب میشه. و همینطور یادگیری حرکات جدید رقص باعث ایجاد ارتباطات عصبی تازه در مغز میشه که به مغز کمک میکنه تا مقاومتر بشه و بهتر با چالش‌های جدید سازگار بشه. موسیقی و حرکات ریتمیک رقص به ذهن کمک میکنه تا از افکار منفی دور بشه، انرژی مثبت توش جریان پیدا بکنه و این باعث فعال کردن سلول‌های مغز میشه. این سه راهکاری که در ادامه میگم توصیه‌های خانم باربارا اونیله که تأکید میکنن که انجام دادن این سه راهکار باعث شوک در سلول‌های بدن و مغز میشه و باعث سلامتی جسمی و روانی میشه و لازمه که همه، چه جوان‌ها و چه کهنسالان، انجامش بدن. اولیش فاستینگ 18 ساعته که تأکید میکنن که انجام دادنش خیلی ضروریه، خیلی مهمه از هر کار دیگه‌ای. البته خود من 4 ساله که فاستینگ 16-8 رو دارم انجام میدم همراه با سالم خوری که خیلی راضیم، ولی خب میشه مثلا هفته یک بار فاستینگ 18 ساعت 20 ساعت هم انجام داد، موردی ایجاد نمیکنه. ولی توصیه میکنن که فاستینگ 18 ساعت رو انجام بدید. در واقع ضرب المثلی هست میگن که صبحانه رو مثل پادشاه بخور، ناهار رو مثل ملکه ها بخور، یا به فرهنگ خودمون میگن که صبحانه رو تنها بخور، ناهار رو با دوستت بخور و شام رو با دشمنت. یعنی شام خیلی مهم نیست، خیلی جدیش نباید بگیریم. و وقتی که فاستینگ 18 ساعت رو انجام میدیم، این یه شوک خیلی بزرگی به سلول‌های بدن و همینطور سلول‌های مغز ایجاد میکنه، باعث تحریک و ایجاد سلول‌های جدید مغزی در بخش هیپوکامپوس مغز میشه. یعنی نه تنها سلول‌های تخریب شده رو بازسازی میکنه و جدید میکنه، بلکه سلول‌های جدیدی هم تولید میکنه در بخش هیپوکامپوس مغز. راهکار پنجم یا شوک پنجم اینه که دوش آب سرد بگیرید. هر وقت که توی حمام دوش آب گرم میگیرید، سعی کنید چند ثانیه آخر دوش آب سرد بگیرید. یعنی اونقدر سرد باشه که نفستون بند بیاد، به یه همچین حالتی میافتید. توی این حالت به سلول‌های مغز شما شوک وارد میشه، سلول‌های مغزتون تحریک میشه و اون عامل نیوروتروفیک مشتق شده از مغز آزاد میشه و باعث میشه که سلول‌های جدید مغزی در مغز تولید بشن. خیلی سخته تحمل کردنش، خیلی سخته آب سرد، مخصوصا که دیگه خیلی سرد باشه. به همین راحتی ها نمیشه عادت کرد، ولی انجام دادنش خیلی مفیده واسه بدن، هم برای سلامت جسم هم سلامت روان. راهکار ششم یا شوک ششم اینه که تمرین‌های تناوبی با شدت بالا انجام بدید، مثل دویدن، طناب زدن، بالا رفتن از پله، بالا رفتن از تپه. روشش هم اینجوریه که به مدت 30 ثانیه با حد اکثر سرعت و قدرتتون بدوید، حالا اون تمرین رو انجام بدید، بعد چند ثانیه استراحت کنید، دوباره 30 ثانیه بدوید،
چند ثانیه استراحت کنید. اینو همینجور تکرار بکنید تا به نفس زدن بیافتید، یعنی دیگه انرژی نداشته باشید واسه انجام دادنش. این هم شوک زیادی به سلول های مغزی وارد میکنه و تولید سلول های جدید مغزی رو افزایش میده، باعث افزایش یادگیری، با افزایش سرعت یادگیری و همینطور بهبود حافظه میشه و پیشگیری میکنه از فراموشی و آلزایمر در کهنسالی. امیدوارم که از این فایل استفاده بکنید، راهکارهاشو به کار بگیرید و سلامتی و تندرستی رو برای خودتون ایجاد بکنید. روز و شب خوشی رو براتون آرزو میکنم. خدا نگهدار همتون.